اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، همونطور که خبر هستین یک سلسله دروس درباره حجاب که چرا حجاب ضروریه و چرا دخترو و زنها باید حجاب کنه. رابطه ازی کدی سوسایتی چی است، رابطه ازی کدی فیملی چی است. علاوه ازی که یک حجاب یک ویلیو است، علاوه ازی که حجاب یک قدر است، یکی از اقسام های اقدار انسانی است و عفت و حیا بودن زن را نشون میده. از دیگه طرف از من حجاب رابطه شی کدی سکس هم است. یعنی که اسلام وقتی که ما حجاب را باید زن رعایت کنه و در من یک سوسایتی من یک اجتماع باید حجاب باید رعایت شونه و دخترو همو پوششی که اسلام گفته او را باید طرفش توجه بیده و او را عملی جامعه پهناو کنه. رابطه ای یک کلان ترین فلسفه شویه که رای شهوت رانها را و رای بیراروی یعنی زنا را که است باید بگیره. امکان داره بعضی بگه که اونایی که در منی حجاب است اونها هم بعضی اوقات د کارهای بد و کارهای فحاشی مبتلا است. مو فعلا اونها را انشالله وقت جواب نمیدی، فعلا دزو بس مو نمیخوایم تر بگم، لیکن مو یک اورال د من یک سوسایتی من یک اجتماع اگر تو کنی بیراروی به حجابی یا بد حجابی اگر زیاد شونه ای مسئله شی کت سکس بسیار زیاد است. وقتی که مو من تاریخ تو منی زنی من برادرانی من که دولتمندا اونهایی که دولت دارن اونهایی که پیسه دار بودن های پیسه کمایی میکردن، های پیسه کمایی میکردن و این حرس دولت و این حرس جمع کدوی پیسه ختمی ایج نداشت، حرش زیادتر مشد. یعنی بیشتر اینا سعی میکردن که پیسه دست بیره و از مختلف طریقه ها. لذا پیسه دولت، پیسه و دولت یکی از چیزهایی است که ختمی شدنی نیست. انسان سیر نمیشه از دولت و پیسه. اگر 1 لاک داشته باشه مگه 2 لاک شونه، 2 لاک 3 4 5 متر بال که استموره. این منی فطرت انسان است که انسان رای خود تبدیل کده خلق کده که ما دم زو کمال برسون بس زو بعد موره طرف ازی دولت جمع کدو و پیسه جمع کدو. این منی تاریخ است زنی من. امیتر منی تاریخ متوق منی که بادشاهان و اونهایی که حاکمان وقت بوده در زمانه خو اینها واقعا زنی من حرم سراها داشتن، 3000 4000 اینها زن داشتن. البته زن به معنای ازی که رسمی طور پر نکاح کرده باشن نداشتن، بلکه در حرم سرای خو اینها زنها را میوردن، دخترهای زیبا، دخترهای خوبصورت را که میوردن. و ما من قبلی ویدیوی خم گفتم که بعضی از بادشاهان وقتی که یگو وزیر شده برای یگو دختری خوبصورت گپ میزدک مفتو دختر بریز ما بیرین ما تا حواس خور که پورا کنم. لذا مسئله خود سکس بگر مسئله جنسی مسئله بگر مانند پیسه ولی خاموش شدنی نیست. تمپرری طور پر ممکنه فرق قضیه است که پیسه دارم ممکنه که پیسه خود زیادتر کده بوره او سفرش جاری بمونه این منش گو وقفام نباشه، لیکن اونایی که سکس است اون ممکنه بنی 1 روز 2 روز ولی که امو سکس خود ختم یعنی تشنگی خود ختم کنه و زنا کنه ممکنه 1 घंटा 2 घंटा بعد این چیز که است شیر یا 2 روز بعد طرف از چیز توجه نده، لیکن آپس مایا همین سکس دوباره دربار میگیره. عموما تاریخ تو منی مانند که بوده منی تاریخ ایران خسرو پرویز بوده، فتح علی شاه بوده که اینها از سکس و جنسی لذت سیر نمیشدن. زنی من واقعا سیرش نمیشدن و امیتر وزیرای خورکسته هر روز میوردن میگفتن که بری از دیگه زن باید دیگه زن باید. تاریخ چنگیز خان را انسان توخ کنه، تاریخ هیتلر انسان اگر توخ کنه، اینها بسیار هوسران بودن و زناکار بودن و همینجا بعضی ها موقع که مو نسل چنگیز استی خب چنگیز خان یک زناکار بوده و زنهای زیاد میگرفته بوده. خب از این بس توخ که مو نسل از مو اگر چنگیز خان باشه خب او رسمی طور پر ازدواج هم نکرده، پس مو نوز خدا نخواسته مو امکان داره که مو بگیم مو نطفه غلطی چنگیز خان هستیم. لذا اگر این سکس ارکستالی که ما گفتم سیر نموشه، اگر مو ایر کدی حجاب که است رابطه شرکت برقرار بدی، اگر واقعا زنان که صورت خود نمایش نیله زیبایی خود نمایش نیله دمنی سڑک که صبور نشنه، خب او بادشاه هم وزیرش نمیگن که با اونو فلان دختر ازو که بسیار خوبصورت در بازار بور شده بود امروز مودی شیره.
زن که است زنی من اگر حجاب کنه بسیار مسئله سکس که است کم میشه و مردم از مو رای که اسلام معین کده او رای انتخاب منه رای ارسی انتخاب منه یا هر مذهب دمو رای انتخاب منه دراما اگر تو کنیم نیشه به حجابی امیه که اونا یک قسم شهوتی جوانها را زیاد منه پروموت منه فیلم ها که تو منی امی تر که اونها میخوایا امی بدنی دخترو را نشو بیده تا که جوانها به طرف بیراروی بوره و جوانها هم شهوت چی نو سکس چی که بال بیزنه و زوبات دمنی معاشره بیراروی و فحاشی که بایا لذا یکی از فلسفه های حجاب که دمنی اسلام زیاد تاکید منه امی است زنی من که رای که باید سکس بگیره و ما در خدمت شما قبلا گفتم بعضی ممکنه مثال اروپا بیزنن مثال یورپی ممالک بیزنن امریکا را بیزنن که شما تو که اونجا برهنگی زیاد است لوج زیاد است دکتر و مردم طرفش توجه نمیده اینطور نیست زنی من شاید اینا از ریسرچ خبر نیستن شاید اینا از امزو حالات امزو یورپی ممالک که شاید خبر نباشه که ریسرچ چقدر شده کتابات چقدر نوشته شده درباره ریپ و درباره جنسی تشدد و درباره که دخترو آبرویشی بی آبرو شدن کدازنا که سکس شده و جبری جنسی تشدد شده و از آمار شی بیگر استاتستیکس شی بیگر فیصد شی بیگر ریشو شی بیگر از اسلامی ممالک که چه قدر که زیاد بوده و اگر شما فقط امیر بیزن که ریپ in the top 10 ریپ in the world همین جمله انگلیش را میتر استعمال کنید منی گوگل بیزنین سویدن است ساوت افریقا است امریکا است استرالیا است و ساوت افریقا خو یکی از ملکایی است که اول نمبر است در منی موزیکی ریپ اونجا زیاد شده و ما قبلا هم گفتم حتی در استرالیا ریپی دخترو نیست فقط بچه برای بچه هم که است زیاد جنسی تشدد کده خب اگر مو بگی که تخکو اگر دختر که است آزاد باشه اگر دختر برهنه باشه خب نموشه زنی من که بگی که رای سکس روک میشه نه ایتا نیست یا اونا سیر میشه سیر نمیشه زنی من ما دیات مست یک دفعه ما در استرالیا بودم در بریسبین و منجی بچه که است یک دوست ما گفت که آقا یوسف گفت که بری آقا چکر بزنی روزی سنده بود ما گفتم خب من خسته شدم بری بشارگم خانه شاباد آورد یک جای بسیار بدنام آواز میمد دوم دوم ما خیال کردم که گوجه دماکه شده یا گوجه مردم در تظاهرات مونه احتجاجی مظاهره است گفت نه آقا امروز اتوار است اینا امو اجتماعی دانس مونن اجتماعی عرسی مونه بس ما گفتم یار اینجا خوب نیه دیگه مو خود خبری دی امزی دور باشی دمزی دوران او دانس که استم اجتماعی دانس کی بودم اجتماعی شرابخوری بود او در اختتام رسید مردم تازه در اون طرف پارکینگ کو دمزی دوران یک دختر بسیار بد حالت بود و درو لبی رود مرفتک بسیار بد حالت بود شراب خورده بود دو میزد طرف مردم را 4 بچه که است من خودم زو استرالیان اونها دنبال از دختر بود که بوره دختر را مثلا کچکاری بد کنه بس ما بچه پرسان کردیم که خب اینا آخری نتیجه چی کار میشه معلوم است آقا که دختر دزی بدحالی و بهجابی د برهنگی که شرابم خورده و درو دهم میزنه خب 4 بچه‌ام که درو شراب خورده خب اطمنی که از اینکه استمور جنسی تشدد مونه و هر کد چی کاری بد مونه لذا من موها از حقایق خبر نیستیم اگر اسلام مایا عزت زن را دمنی حجاب قرار میده معنیش است که نه فقط عزت زن را من حجاب قرار میده بلکه اورال یک سوسایتی را میخواد که بیراروی نباشه ما بنچی یک زن بتونه بدون ترس و لرز اونجی درگیری زمینی معاشره زندگی کنه نه دی صاحب که زور و جبر و قانون اگر تو یک دختر راست کدی رسمنت که استکدی اونجی برو او را در جیل ببر در یوروپ همی است اگر ترس قانون نباشه زنی من اگر چوبی پلیس نباشه خب بسیار زیاد کسته که بعضی هم که برهنگی سکس را انسان دل انسان را سیر مونه او نیست زنی من ذا ما امیدوارم که ما شما ریسرچ منین دیسی سکولار مور ریسرچ مونه و این بیرارویر که راه میندازن بعضی مایا مگه دختر دمنی حجاب که است قید است این هر البته ما ان شاء الله است جواب شی میدی لیکن اولنا مسئله که در خدمت شما گفتم که سکس کدی حجاب رابطه داره اسلام میخواد کدی حجاب رای زنا را رای سکس را اورال من حیث یک اجتماع سوشل که است مسئله حل کنه
باز گفتم ممکنه در مراحل ریزه بچا که است بگه که اونایی که ایجاب من اونام است خب او علتهای دیگه است که ان شاء الله در خدمت شما مگم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.